لیست 20,000 نفری که قراره بعد از برپایی امپراتوری پارس و به قدرت رسیدن ریستارت یعنی امپراتوری کوروش به لیست اون 20,000 نفر تمام افرادی که در قتل عام یهودی ها نقش داشتن هم اسامیشون رو ما یادداشت و کار بیناتانی رو اصلا ندست. شما یهودیان اسرائیل باید بدونید که من به شخص انتقام شما رو خواهم گرفت. انتقام این قتل هایی که آدم هایی که بیگناه در شهرها توسط موشک های رژیم تروریستی ایران کشته میشن و انتقام ایرانی هایی که در این جنگ دارن بیگناه کشته میشن به دلایل خودخواهی هایی که وجود داره در انسان ها و در سیاستمداران. پس امروز 22 جون اول تیر ماه 1404 من لیدر ریستارت به شما یهودیان در اسرائیل و شما ایرانی هایی که دارید این برنامه رو نگاه میکنید قول میدم که انتقامی سخت از جمهوری اسلامی خواهیم کرد.